سلام بچه‌ها، خوش اومدین به این ویدیو. قراره تو این ویدیو بهتون قولی که دادم، یعنی اینکه لوداتی که تو ویدیو قبل بهتون گفته بودم براتون بذارم. خب میریم بخش لودات یعنی وپنز و این لوداتیه که من در حال حاضر استفادهش میکنم. اسم گان اگه شما نکنم استریکر 9. خب الان چیدمانش رو صفحه هست. برل سومی، خشاب 40 تایی، میتونی 50 تایی هم بذارین چون داره. اینم 9 میلیمتر این گلوله اولی و این دوربینی که نقطش آبی. حالا اینا رو بهتون نمیگم، حالا ببینید دیگه از رو تصویرم هست. و اگه خواستین دوربین نذارین میتونین مثلا آندر برل بذارین، میتونین لیزر بذارین مخصوصا، یا مثلا مازر. خب این اولین SMG بود که بهتون گفتم. حالا بریم رایفل. این رایفل ستیر میزنه و چیدمانش هم میبینین، اتشمنتاشو خشاب 60 تایی، این گوله برل و مازل و دوربینی که خیلی هم ترند شده تو بازی، خیلی هم باحاله که باید یه گان دیگه رو فکرم لول اپ کنم، اسمش یادم نمیاد. اینم از این. حالا میریم لودات بعدی. لودات بعدی این تفنگه، این SMG WSP اسوار مگه شو نکنم. این چیزایی که گذاشتم میبینین، فقط خشابش خیلی خشاب داره، 40 تایی داره، 50 تایی داره، 100 تایی داره که طبق معمول اگه میخواین مثلا دوز برین، سولو برین، یا مثلا اگه مثلا برای اسکوات 100 تایی بردارین، یا مثلا تریوز میرین 50 تایی بردارین. بعد میتونی اینجا اینا واجبه، یعنی خشاب و برل و مازل و چیز واجبه استاکم و قنداق، چون که مثلا ریکویل تفنگ درست میکنه. بعد دوربین هم میتونین بذارین نذارین، میتونین نذارین، فقط یه ذره دود تفنگ جلوی چشاتون میگیره. این دوربین گذاشتم چون که راحت تر میشه دید که داری کیو میزنی. اینم رایفل بعدیه که MCW، خیلی هم باحاله. اگه کسایی که دوست دارن مثلا ستیر بزن همون رایفل اولیه رو، میتونن اینو بردارن که چون این رگباره، خشاب 60 تایی. اینم خیلی MCW خیلی مثلا چیزه، یه ذره ریکویلش خیلی زیاده، به خاطر همین من این ری گریپو با این مازل که ریکویل رو زیاد کنه گذاشتم که ریکویل اوکی بشه. بعد اینم برل و همون دوربین قبلیه. حالا برای بعضی سوال پیش میاد که چرا استایم نذاشتی چیز اتچمنتاشو، چون که من خودم اسنایپر زن نیستم. بعد الان از یه جا نگاه میکنم براتون عکس چیزا براتون میذارم تو تصویر. حالا از اینم بگذریم، میریم اینجا میبینین که من این چیزو برداشتم، این پرکار برداشتم، فاست هند، دابل تایم، کویک فیکس و های آلرت. حالا شما اگه خواستین چیزای دیگه بردارین، ولی این به نظر من بهترینشه. تراینگ نایف بردارین که وقتی داون کردین سریع فینیشش کنین. اسی هم بردارین که تو مواقع ضروری وقتی داشت جونتون کم میشه سریع اینو بزنین، مثل بوست هم میره دیگه، مثل وارزون 1 که خیلی هم خوبه. بعد این از این. بعد دیگه همین دیگه. ممنون که ویدیو تماشا کردین. لایک و ساب و کامنت فراموش نشه. فعلا بدرود.